یادتون باشه تو جلسات قبل که راجع به spontaneous activity صحبت کردیم، من یه بحثی راجع به الکترومیوگرافی داشتم. تو بحثمون گفتیم که الکترومیوگرافی در واقع روشیه که ما بعد از NCV انجام میدیم، یعنی بعد از گرفتن NCV EMG رو انجام میدیم. همیشه EMG بعد از NCV انجام میشه. و اگه یادتون باشه گفتم تو مقایسه بین NCV و EMG قطعاً EMG چالش برانگیزتره و به اصطلاح روشیه که نیاز به غیر از دانش نیاز به یه سری دونستن یه سری نکاتی میکنه که این نکات رو اینجا میبینید به عنوان یک هنر معرفی کرده و واقعا هم همینه. میدونید وقتی میگیم یه کاری هنرمندانه است، هنر رو همیشه یه چیزی بالاتر از دانش میدونیم، چون ممکنه همه در واقع دانش انجام یه کاری رو داشته باشن، اما یه عده خاصی هستن که اون کار رو به نحو احسن انجام میدن و ما همینو بهش میگیم هنر. متوجهین؟ بنابراین الکترومیوگرافی هم در واقع یک هنره و واقعا هم همینه، یه هنره و این هنر سوای دونستن دانش آناتومی و فیزیولوژی عضله است و اینکه سوزن وارد عضله بکنیم. در واقع شما توی اتاق EMG غیر از این چیزا، یعنی غیر از این دانش آناتومی، دانش فیزیولوژی عضله، غیر از دونستن این حالا نکاتی که ما میخوایم در رابطه با الکترومیوگرافی بگیم، بایستی یه سری نکاتی رو بدونید، مثلا مثل این نکاتی رو که اینجا توی این اسلاید به شما تذکر داده، مثل اینی که مثلا بدونید چه عضله‌ای رو بهتره تو این بیمار معاینه بکنید یا چه عضله‌ای رو تو این مریض بررسی بکنید. متوجهید؟ چون به هر صورت EMG وقتی میگیم بعد از NCV انجام میشه، یعنی شما یه سری اطلاعاتی از شرح و معاینه فیزیکی جمع میکنید و بعد بر اساس اون پلن EMG مریض رو میریزید. یعنی شما پیش خودتون فکر میکنید بعد از اینکه معاینه کردید، بعد از اینکه هیستوری مریض رو گرفتید، بعد از اینکه NCV مریض رو هم انجام دادید، بعد از این سه تا کار میخواید EMG انجام بدید و این EMG رو که میخواید انجام بدید قطعاً تو ذهنتون قبل از اینکه شروع بکنید یه به اصطلاح فکر اینه که کدوم عضلات رو حالا برم سراغ کدوم یکی از عضلات. متوجهین؟ همین رو به عنوان یک هنر و یک دانش، در واقع دانش که نبگیم، به عنوان یک هنر نویسنده معرفی کرد. یعنی شما بایستی نتیجه گیری بکنید که کدوم عضلات رو حالا بایستی بررسی بکنید. چون تو بحث‌های گذشته من گفتم که EMG یک روش دردناکه، یک پروسیجر دردناکه. مریض به شما اجازه نمیده که هر جا رو دلتون خواست نیدل بزنید. متوجهین؟ شما انتخابتون همیشه محدوده. بایستی یه تعداد عضله استراتژیک تو این مریض رو انتخاب بکنید و بر مبنای همون نتیجه گیری بکنید. حالا غیر از این مسئله، این در بساس برصد غیر از این مسئله که این انتخاب عضلاتون بر مبنای هیستوری، معاینه فیزیکی و NCV هست که قبلا گرفتید، یه مسئله دیگه که گاهی اوقات توی EMG برای شما پیش میاد اینه که شما وقتی شروع میکنید به انجام EMG NCV گاهی اوقات ممکنه یک یافته‌هایی توی یه عضله پیدا بکنید که یه دفعه پلن شما رو عوض بکنه. متوجهین؟ یه دفعه پلن قبلی شما رو و اون ذهنیتی رو که از قبل داشتین که فلان عضله و فلان عضله و فلان عضله رو بررسی کنم، یه دفعه عوض بکنه و شما اصلا برید سراغ کلا عضلات دیگه‌ای که اصلا پلن و برنامه‌ریزی قبلی براشون نداشتید و تو ذهنتون نبود که این عضله رو بررسی بکنید. به خاطر همین هم است که میگن EMG یک پروسیجر داینامیکه، یعنی هر آن ممکنه شما پلنتون و نظرتون عوض بشه که چه عضله‌ای رو حالا بررسی کنم، دنبالش کدوم عضله رو بررسی کنم، بعدش چه عضله‌ای رو بررسی کنم. و اینا در واقع چیزاییه که شما به مرور و دانش این کار و هنر این کار رو شما به مرور و با تجربه به دست میارید. بگیم تجربه، حالا یا بعضیایی به این میگن تجربه، حالا تو این نویسنده به عنوان یک هنر معرفی کرده. سوا این مسئله دیگه ای رو که عنوان میکنه باز به عنوان یک هنر، به عنوان هنر الکترومیوگرافیست، اینه که الکترومیوگرافیست بایستی یه جوری عضلات رو همیشه سعی کنه بررسی کنه که حداقل درد رو برای بیماری ایجاد بکنه.
همینجور هم هست واقعا. باید حداقل درد رو برای بیمار ایجاد بکنید، چون اگر پروسیجر EMG به خصوص، من همیشه بهتون میگم اون اولین سوزنی که وارد عضله میکنید اگر دردناک باشه، دیگه مریض به شما اجازه نمیده که بقیه پروسیجر رو انجام بدید. متوجه این؟ دیگه با شما همکاری نمیکنه برای انجام بقیه این. بنابراین حتی انتخاب اولین عضله خیلی مهمه. چه عضلاتی هستن تو بدن؟ من همیشه تو اتاق EMG میگم، حالا نمیدونم به شماها گفتم، بعضی وقتا میگم که مثلا چرا اومدم این عضله رو اول زدم، با اینکه پلنم اصلا اون عضله ممکنه نبوده باشه، شاید اون عضله انتخاب ششم هفتم من باشه، من تا اول از اون عضله شروع میکنم. چرا؟ برای اینکه اون عضله رو میدونم عضله دردناکی نیست و میخوام اول از همه مریض این احساس رو پیدا کنه که این پروسیجر قابل تحملیه. متوجه این؟ برصد جلب همکاری بیمار باز به عنوان یک هنره و در نهایت هم میگه در واقع مشخص کردن اون عضلاتی که میدونید بیشترین اطلاعات رو میدن به شماها، که در واقع این هم باز به عنوان یک هنر ازش اسم آورده شده. و اما اگه یادتون باشه تو به اصطلاح جلسات قبل من راجع به یک مطالعه کامل EMG براتون صحبت کردم. گفتم که یک مطالعه کامل شامل این 5 قسمته، مطالعه کامل EMG. و ما تو به اصطلاح جلسات قبل فقط رسیدیم راجع به ماسل اترست، یعنی همون بررسی سپونتینیوس اکتیویتی براتون صحبت کنیم. بقیه قسمت ها رو حالا انشالله سعی میکنیم که یواش یواش بهتون بگیم. البته بقیه قسمت ها در واقع در قالب همین 2-3 جلسه‌ایه که میخوام راجع به آنالیز واحدهای حرکتی صحبت کنم، یعنی همین آنالیز واحدهای حرکتی که چجور آنالیز میکنیم واحدهای حرکتی رو و اینکه چجور بر اساس این آنالیز میگیم مثلا مشکل مریض یک زایعه نوروژنه یا یک زایعه میوژنه. متوجهین؟ بر اساس همین به صورت تو قالب صحبت در رابطه با همین مسئله من این قسمت‌های بعدی رو که شامل اینسرشنال اکتیویتی، مینیمال ماسل کانترکشن، ماکسیمال ماسل کانترکشن و اینفورمیشن سینتزیس اند اکسپرشن هست رو براتون بیان میکنم. و اما از اینسرشنال اکتیویتی همونطور که از اسمش مشخصه در واقع عبارت است از اینسرشن نیدل به درون عضله. شما وقتی نیدل رو وارد عضله میکنید در همون شروع کارتون، اولین پتانسیل های عملی رو که میبینید رو ما بهش اصطلاحاً میگیم اینسرشنال اکتیویتی، اینسرشن نیدل به درون عضله. که این اکشن پتانسیال ها در واقع اکشن پتانسیال های چی هستند؟ ماسل فایبر ها هستند. اینجا با اکشن پتانسیال ماسل فایبر ها ما مواجهیم و میدونید اکشن پتانسیال ماسل فایبر ها به 2 شکل بیشتر نیست دیگه، درسته؟ در حالت نرمالش البته، یا به شکل چیه اگه یادتون باشه از جلسات اسپونتینیوس اکتیویتی، یا به شکل اند پلیت اسپایک، یا به شکل چی؟ یا اند پلیت نویز، یا چی؟ یه فرم دیگه هم داشتیم که البته اون خب میشه گفت پاتولوژیکه، چون بین اند پلیت اسپایک و فیبریلیشن شباهت خیلی زیاده از نظر مورفولوژی موج. چی بود؟ پوزیتیو شارپ ویو. به خاطر همین هم هست که شما وقتی نیدل رو در عضله جابجا میکنید و اکشن پتانسیال ماسل فایبر ها رو میبینید، این 2 تا پترن رو میبینید. متوجه این؟ یعنی این اینسرشنال اکتیویتیتون در واقع به شکل یک یا اند پلیت اسپایک یا یک پوزیتیو شارپ ویو، موقعی که خودش به شکل خود به خودی البته ادامه پیدا میکنه. متوجه این؟ که حالا اینو تو شکل بهتون نشون میدیم. مثلا اینجا تو این شکلی که به شما نشون داده تو کنار اسلاید، اگه اون قسمت بالایی رو نگاه بکنید، اون در واقع یک اینسرشنال اکتیویتی با ورود نیدل به درون عضله است که تشکیل شده از چندین در واقع چندین اکشن پتانسیال چندین ماسل فایبر که تو هم کمپکت شدن. متوجه این؟ که این یک پترن در واقع نرماله. این یک پترن نرمال اینسرشنال اکتیویتی. شکل بی
باز یک اینسرشنال اکتیویتی اما کمتر، یعنی در واقع تو این شکل، تو شکل B اینسرشنال اکتیویتی کاهش پیدا کرده. شکل C رو که نگاه بکنید برعکس، البته شکل C خودش شامل 3 تا شکل پشت سر همه، یعنی اینا رو چون طولانی بوده زیر همدیگه آورده. یعنی اون شکل بالایی موقعیه که شما نیدل رو وارد عضله کردید و بعد ادامش اون اسپانتینیوس اکتیویتی هایی که پشت سر هم اومدن به شکل در واقع امواج پوزیتیو شارپ ویو هم هستن. این در واقع نشون دهنده افزایش زمان اینسرشنال اکتیویتی شماست. البته اون پایین هم من مجددا یه شکلی از اینسرشنال اکتیویتی برای شما گذاشتم. اما این اینسرشنال اکتیویتی ارزشش چیه؟ ارزشش به اینه که اولا به شما میگه که نیدل وارد عضله شده. نیدل شما وارد عضله شده، چون تو بعضی از پروسه‌ها ممکنه اینقدر عضله آتروفیک شده باشه که بایستی دنبال عضله بگردیم تا عضله رو پیداش کنیم. بنابراین وقتی که اینسرشنال اکتیویتی یعنی با ورود نیدل به عضله، این صدا رو یا این پترن رو که میبینید، این به شما میگه بله شما وارد عضله شدید. دیگه در واقع وارد بافت چربی یا بافت زیر جلدی نیستید، موقعیتتون تو خود عضله است، وارد عضله شدید. این یه مسئله که به شما نشون میده، یعنی ارزش اینسرشنال اکتیویتی یکی هم اینه که در واقع افزایش و کاهشش بعداً به تشخیص پروسه مریض، پروسه پاتولوژیک به شما کمک میکنه که حالا بهتون میگیم چه مواقعی کاهش پیدا میکنه، چه مواقعی افزایش پیدا میکنه. کاهشش که خب قطعا مشخصه برای شما که چه موقع کاهش پیدا میکنه. هر وقت شما یه بافتی غیر از بافت عضلانی داشته باشید، خود به خود اینسرشنال اکتیویتیتون چی میشه؟ کاهش پیدا میکنه. حالا افزایشش رو هم تو پروسه های گاهی اوقات عمدتاً تو پروسه های نوروژنیک ما میبینیم، ولی گاهی اوقات ممکنه تو پروسه های میوژنیک هم اینسرشنال اکتیویتی افزایش بده. این اسلاید بازی اسلایدیه که تو بحث اسپانتینیوس اکتیویتی من باز بهتون گفتم، راجع به این صحبت کردم که گفتم کلا برای بررسی الکترومیوگرافی فرقی نمیکنه. حالا شما میخواید اسپانتینیوس اکتیویتی رو بررسی کنید، میخواید اینسرشنال اکتیویتی رو بررسی کنید، یا میخواید آنالیز موتور یونیت اکشن پتانسیال انجام بدید، نحوه انجامش عموما به این شکله. یعنی شما بایستی تو ذهنتون همیشه یه هرم رو تصور کنید و بر اساس اون نیدلتون رو سعی کنید در جهات مختلف که اینجا در 4 جهت مختلف نشون داده حرکت بدید نیدلتون رو، و در هر لول اینجا البته 3 تا اس گذاشتین، یعنی در 3 سطح این نیدلتون رو حرکت میدید. برای اینسرشنال اکتیویتی هم شما باز از همین روش استفاده میکنید. فرقی با اون اسپانتینیوس اکتیویتی، البته گفتم توی موتور یونیت اکشن پتانسیال آنالایزیس هم باز ما از همین روش استفاده میکنیم. وقتی شما یه نیدل رو وارد عضله میکنید، این نیدل رو بایستی در جهات مختلف حرکت بدید و با همون یه نیدل جاهای مختلف عضله رو سعی کنید، برای خودش خود به خود باعث میشه کمتر بخواید به مریض نیدل بزنید. متوجهید؟ چون همین خود ورود نیدل خودش کلی برای مریض دردناک. بنابراین تو این روش یا استفاده از این روش که در به اصطلاح جهات مختلف عضله رو بررسی میکنید، خودش میتونه به شما در واقع به زدن کمتر نیدل کمک بکنه. و اما این اسلاید، این در واقع طرز انجام، چون برای انجام اسپانتینیوس اکتیویتی، حالا اینو من اول بگم بعد اسلاید به شما، بعد این در واقع کلیپ رو به شما نشون بدم. برای انجام اسپانتینیوس اکتیویتی روش صحیح، چون من دیدم خیلی از همکارا، حالا شما که رزیدنت ها خیلی تجربه ندارید، ولی خیلی از همکارا حتی موقع انجام این اینسرشنال اکتیویتی مشکل دارن. یعنی انجامش خودش روش خاصیه، باید یه سری مسائل رو آدم رعایت کنه. شما موقعی که میخواید اینسرشنال اکتیویتی میدید، همینطور نیدل رو که وارد عضله میکنید نبایستی نیدل رو رها بکنید، بایستی نیدل همچنان تو دستتون باشه. چون اگر تجربه نیدل زدن داشته باشید متوجه میشید که وقتی نیدلی رو وارد عضله میکنید، وقتی وارد میشه اگه نیدل رو ول کنید برمیگرده، شروع میکنه به برگشت، یه کمی برمیگرده و همین ورودش و برگشتش خودش باعث میشه یک
در واقع یک پترن اینسرشنال اکتیویتی افزایش یافته به شما نشون بده و شما فکر کنید که اینسرشنال اکتیویتی مریض زیاد شده. بنابراین همینطور که وارد میکنید بایستی نیدل تو دستتون هر بار که وارد عضله میکنید نیدل تو دستتون نگه دارید که به عقب بر نگرده. من حالا اینو توی قالب یک کلیپ به شما نشون دادم تو این. ببینید وقتی که میخوام انجام بدم همچنان نیدل تو دستم نگه میدارم. اگرچه گاهی اوقات ممکنه باز دستم یک کمی تکون بخوره و باز یک کمی اونا رو بایستی دیگه خودتون تشخیص بدید که این مثلا اینجا که میبینیم اینسرشنال اکتیویتی زیاد شده این به دلیل تکون خوردن دست خود من بوده نه اینکه عضله مشکلی داشته. متوجه این؟ برصد این انجام خود اینسرشنال اکتیویتی یه به اصطلاح کاریه که نیاز به تجربه داره. آدم باید تجربه انجامی کار رو داشته باشه و پترن افزایش یافتش و کاهش یافتش رو ببینه تا بتونه. اینجا راجبه تو این اسلاید راجبه به اصطلاح مشخصات یک اینسرشنال اکتیویتی نورمال صحبت کرده و موارد پاتولوژیک که به طور طبیعی گفته زمان یک اینسرشنال اکتیویتی طبیعی زیر 300 میلی سکنده که حالا بهتون نشون میدم چجوری اینو محاسبه کنید. معمولا به شکل اسپایک و علتش هم اینجا گفته در اثر ماسل دیپولاریزیشنه. موارد افزایش یافته یا increased insertional activity رو ما به مواردی میگیم که بالای 300 میلی سکند معمولا زمان برده باشن که حالا وقتی که این پترن افزایش یافتش رو میبینیم در انتها یعنی به دنبال اون اکشن پتانسیالی که در اثر نیدل ایجاد میشه. اگه نیدل نگه دارید باز یه سری اکشن پتانسیال هایی به شکل اسپایک اینجا نوشته یا پوزیتیو ویوز دنبال اون اکشن پتانسیال اصلی شما میاد، مثل اون پترنی که توی اسلاید قبلی نشون دادم که این در واقع نشون میده به شما که اینسرشنال اکتیویتی مریض افزایش یافته است که این گفتگاه اوقات ممکنه تو حتی افراد نرمال هم دیده بشه، اگرچه توی دنرویشن یعنی تو زایات نوروژن و توی زایات میوژن ممکنه ما این پترن رو ببینیم، یعنی افزایش اینسرشنال اکتیویتی. بنابراین اختصاصی برای زایات نوروژن یا میوژن نیست، اما کاهشش نشون دهنده اینه که در واقع یک زایعی به عضله وارد شده و عضله اون پترن طبیعی خودش رو از دست داده، مثلا بافت چربی یا فیبروز اومده عضله رو گرفته و به خاطر همین مسئله در واقع اینسرشنال اکتیویتی کاهش پیدا کرد. اما یه مسئله دیگه که حالا اینجا من باید با توضیح بدم اینه که increased insertional activity تعریف شده است، یعنی بالای 300 میلی سکند رو ما میگیم increased insertional activity. اما در رابطه با decreased insertional activity میگه ما میزان تعریف شده ای نداریم توی الکترومیوگرافی، یعنی که به عنوان اینکه یه میزان خاصی رو ما اگرچه در حالت عادی ما زیر 300 میلی سکند رو بایستی قاعدتاً بگیم decreased insertional activity، اما گاهی اوقات توی بعضی موارد نرمال هم تو بعضی از جاهایی که شما نیدل رو وارد میکنید تو عضله ممکن این پترن کاهش یافته رو آدم ببینه. بر صورت زمان خاصی رو برای decreased insertional activity ذکر نکردن توی رفرانس های اصلی، اگرچه تو بعضی از کتاب ها من دیدم زیر 150 میلی سکند رو به عنوان decreased insertional activity ذکر کردن. اما به طور کلی اینجا منظورش به اینه که decreased insertional activity یه چیز تجربی و تجربه در واقع الکترومیوگرافیسته که بهش میگه این کاهش پیدا کرده یا نه. و اما اینجا باز یه ویدیو دیگه است باز راجع به نحوه انجام در واقع پترن اینسرشنال اکتیویتی و برای اندازه‌گیری زمان اینسرشنال اکتیویتی شما بهتره تایم بیس صفحه رو که میبینید تغییر بدید.
متوجهین؟ من خودم معمولا برای دیدن بهتر اینسرشنال اکتیویتی و اندازه‌گیری زمان اون سعی میکنم تایم بیس رو روی 100 بذارم، 100 میلی سکند. متوجهین؟ چون ما معمولا خب با اسپونتینیوس اکتیویتی شروع میکنیم، بایستی بلافاصله وقتی میخواید اینسرشنال اکتیویتی رو بهتر ببینید و در واقع زمانش رو اندازه گیری بکنید، بهتر تایم بیستون رو تغییر بدید، بذارید روی 100 یا روی حتی 500. حتی 100 بهتره، بخاطر که 100 رو راحت تر میتونید به اصطلاح زمان اون اینسرشنال اکتیویتی رو توش اندازه گیری بکنید. توی این ویدیو در واقع همین مسئله رو من نشون دادم. ببینید الان این تایم بیس 10 میلی سکند، اما تایم بیس رو که عوض میکنم 100 میذارم، ببینید الان خیلی راحت تر میشه اینسرشنال اکتیویتی و زمانش رو اندازه گیری کرد و اون پترن رو اصلا دید. توی حساسیت توی تایم بیس 10 اصلا به خوبی دیده نمیشه. الان به راحتی شما چی میتونید اینسرشنال اکتیویتی رو ببینید. این یه پترن افزایش یافته اینسرشنال اکتیویتیه که وقتی که اینسرشنال اکتیویتی اولیه به دست میاد، پشتش میبینید یه سری امواج پوزیتیو همینطور پشت سر هم ظاهر میشه. حالا این دقت بکنید، این یه پترن در واقع increased insertional activity. نه مثلا این که این همونه، حتی در این یکی همونه، منتها در تایم بیس 500. اینجا من باز تایم بیس رو گذاشتم مقدار بالاتر، روی 500 گذاشتم. باز اینم راحت تر میشه تقریبا حدودش رو مشخص کرد تا وقتی که تایم بیس روی 10 باشه. اما این یکی، این کلیپ بعدی رو که میبینید، این در واقع یک افزایش اینسرشنال، اگه پترن افزایش اینسرشنال اکتیویتی. حالا اگه نگاه بکنید با هر حرکت اون پترن اولی رو که میبینید پشتش یه سری امواج پوزیتیو پشت سر هم ظاهر میشه. حالا این پترن رو براتون بزرگ میکنه، این قسمت رو میبینید به صورت یه سری امواج اسپایک و پوزیتیو ویو دیده میشن. و اما بریم سراغ بحث اصلی خودمون که آنالیز در واقع موتور یونیت اکشن پتانسیاله. این بحث اصلی که میخوایم راجبش صحبت کنیم امروز، راجب آنالیز موتور یونیت اکشن پتانسیال. البته این بحث خیلی مفصلیه. من اگه امروز برسم اون اصول اولیه‌اش رو یا در واقع اون قسمت‌های اولیه‌اش رو بگم، خیلی کار کردیم. که بعید میدونم برسیم. بیشتر از معمولا 1 ساعت کشش نه خودم دارم نه شماها کشش شنیدنش رو دارید. بنابراین بایستی سعی کنیم تو این 1 ساعت یه چیزایی رو حداقل از اصول اصلیش رو بهتون بگیم. اگه یادتون باشه تو جلسه اسپونتینیوس اکتیویتی یه چارتی رو بهتون نشون دادم از رفرانستون، کتاب شاپیرو، که تو این چارت برای در واقع شناسایی انواع اسپونتینیوس اکتیویتی یه الگوریتمی برای شما رسم کرده بودن. متوجه یه چارتی رو اون بالا رو اگه نگاه بکنید، اون شکل بالایی این یکی میبینید، برای اینکه بتونید یک اسپونتینیوس اکتیویتی رو شناسایی بکنید، که البته این رو به عنوان یک روش اولیه برای اونایی که تازه میخوان EMG یاد بگیرن پیشنهاد داده بود تو این کتاب،
چون به مرور و با تجربه شما به راحتی خیلی از اسپونتینیوس اکتیویتی ها رو میتونید تشخیص بدید. کارهای اولیه تو اونایی که تازه میخوان یاد بگیرن گفته برای اینکه اینا رو با هم قاطی نکنی میتونه از این روش استفاده بکنی که گفته بود، پیشنهاد داده بود 3 تا ویژگی اسپونتینیوس اکتیویتی رو همیشه مد نظرتون باشه. یکیش مورفولوژیش بود که تو این قسمت اگه یادتون باشه صحبت کردم، من مورفولوژی های مختلف اسپونتینیوس اکتیویتی رو با یه اسلاید بهتون نشون دادم که اگه منشأش ماسل فایبر باشه، موتور یونیت باشه، متوجه این همه اینا رو من قبلا گفتم. استابیلیتیش 3 تا ویژگی، یکی مورفولوژی، یکی استابیلیتی هم یادتون باشه بیشتر و عمدتاً راجع به این بود که آیا پترن اون واکسینگ وینینگ رو داریم یا نداریم. و بالاخره فایرینگ کاراکتریستیک یا اون میزان فایرینگ اون اسپونتینیوس اکتیویتی، محاسبه میزان فایرینگ اون بر مبنای این 3 تا ویژگی میگفت شما میتونید در واقع نوع اسپونتینیوس اکتیویتی رو بشناسید. برای آنالیز واحدهای حرکتی هم ما دقیقاً از همین چارت استفاده میتونیم بکنیم. یعنی بر مبنای همین 3 تا ویژگی، یعنی یک مورفولوژی موتور یونیت اکشن پتانسیل که تو این مورفولوژی ما به 3 تا ویژگی بایستی توجه کنیم. یکی دیوریشن، اگه نگاه بکنید این شکل پایینی رو قسمت مورفولوژی، یکی دیوریشنش هست که بایستی مورد مطالعه قرار بدیم. دوم آمپلیتود موتور یونیت اکشن پتانسیل و بالاخره تعیین بکنیم تعداد فازها و یا وجود ترن رو در موتور یونیت اکشن پتانسیل. قسمت دوم آنالیز مربوط میشه به استابیلیتی و آن استابیلیتی که حالا این استابیلیتی و آن استابیلیتی موتور یونیت اکشن پتانسیل که یکی از قسمت‌های مهم و ویژگی‌های مهم در واقع بررسی موتور یونیت اکشن پتانسیل هست رو من سعی میکنم با کلیپ‌های مختلف بهتون نشون بدم که این پترن رو یاد بگیرید. البته نیاز به یه نرم افزار خیلی خوبه، یعنی بایستی دستگاه شما یه نرم افزار خوب داشته باشه که بتونید این قسمت‌ها رو به راحتی مورد مطالعه قرار بدید که اغلب دستگاه‌های EMG الان همه تقریباً این نرم افزارها رو در اختیارتون قرار میدن. و بالاخره بر قسمت آخر آنالیز واحد حرکتی بررسی فایرینگ کاراکتریستیک ها هست که توی این قسمت بحث مربوط به اکتیویشن و بحث خیلی مهمیه و عمدتاً توی این قسمت هم هست که ما نتیجه گیری میکنیم در انتها که این پروسه نوروژن یا میوژن. بحث اکتیویشن و ریکروتمان و همینطور پترن اینترفرانس بر مبنای در واقع این 3 تا ویژگی بر صورت ما در نهایت نتیجه گیری میکنیم که پروسه مریض از چه نوعیه. پس بنابراین آنالیز موتور یونیت اکشن پتانسیل برای رسیدن به این 3 تا هدفه. اینجا این اهدافی رو که ما از آنالیز واحدهای حرکتی داریم برای شما مشخص کرده. یک، مشخص کنیم که اولا پروسه‌ای که بیمار بهش دچاره، پروسه پاتولوژیک بیمار آیا نوروژنه، یک پروسه نوروپاتیکه یا نه یک پروسه میوژنیک. دوم، مشخص میکنیم تایم کورس مشکل مریض رو. آیا مشکل مریض رو بر اساس این داده ها میتونیم بگیم اکتیوه یا این اکتیوه، حاده یا مزمنه. متوجهین؟ قسمت دومی که پس به شما کمک میکنه آنالیز واحدهای حرکتی اینه که مشخص میکنید که آیا پروسه مریض یک حاده یا مزمن، دو اکتیوه یا این اکتیوه. همه اینا رو شما با این آنالیز میتونید مشخص کنید و بالاخره شدت ضایعه رو برای شما مشخص میکنه که حالا این بحث اصلی ما هم راجع به همین آنالیز واحدهای حرکتی، ببینیم چی جوری به این 3 تا هدف میرسیم. یعنی در واقع بحث ما راجع به همینه که ببینیم چطور با انجام آنالیز واحدهای حرکتی به این 3 تا هدف میرسیم. برصد در نهایت تو این اسلاید گفته که این کار یک کار در واقع کاریه که نیاز به تجربه داره. قطعاً بایستی این کار رو با تجربه آدم به دست بیاره برای رسیدن به این 3 تا هدف و در واقع آنالیز دقیق واحدهای حرکتی کاریه که نیاز به تجربه الکترومیوگرافیست داره. اما قبل از اینکه بخوایم وارد آنالیز واحدهای حرکتی بشیم، یک
بحثی من راجع به